اول قرنتیان فصل 8. و اما درباره خوراک‌های تقدیم شده به بت‌ها، البته همانطور که شما میگویید همه ما اشخاصی دانایی هستیم، ولی چنین دانشی آدم را مغرور می‌سازد، اما محبت بنا می‌کند. اگر کسی گمان می‌کند که بر همه چیز واقف است، واقعاً آنطوری که باید و شاید هنوز چیزی نمی‌داند. اما کسی که خدا را دوست دارد به وسیله خدا شناخته شده است. پس درباره خوراک‌هایی که به بت‌ها تقدیم شده است، ما می‌دانیم که بت واقعیت ندارد و خدای دیگری جز خدای یکتا نیست. حتی اگر به قول آنها خدایانی در آسمان و زمین وجود داشته باشد، همانطور که می‌بینیم آنها به این گونه خدایان و خداوندان معتقدند. برای ما فقط یک خدا هست، یعنی خدای پدر که آفریننده همه چیز است و ما برای او زندگی می‌کنیم و فقط یک خداوند وجود دارد، یعنی عیسی مسیح که همه چیز به وسیله او آفریده شد و ما در او زیست می‌کنیم. و اما همه مردم این را نمی‌دانند. بعضی چنان با بت‌ها خو گرفته‌اند که تا به امروز خوردن خوراک‌هایی را که به بت‌ها تقدیم شده خوردن قربانی بت‌ها می‌دانند و هر وقت از آن بخورند وجدان ضعیفشان آلوده می‌گردد. البته خوراک ما را به خدا نزدیکتر نخواهد ساخت. نه از خوردن آن غذاها نفعی عاید ما می‌شود و نه از نخوردن آنها ضرری. اما مواظب باشید مبادا این آزادی عمل شما به نحوی باعث لغزش اشخاص ضعیف گردد. اگر کسی تو را که شخص دانایی هستی بر سر سفره بت کرده نشسته ببیند، آیا این کار تو کسی را که دارای وجدان ضعیفی است به خوردن قربانی‌های بت تشویق نخواهد کرد؟ پس روشنفکری تو باعث می شود شخص ضعیفی که مسیح به خاطر او مرد نابود شود و به این ترتیب شما نسبت به ایمانداران دیگر گناه می کنید و وجدان ضعیف آنها را جریحه‌دار می سازید و از این بدتر نسبت به خود مسیح هم گناه می کنید. بنابراین اگر خوراکی را که می خورم باعث لغزش ایمانداری شود، تا ابد گوشت نخواهم خورد، مبادا باعث لغزش او بشوم.